desem ben. آره که عکس بگیره. قدیمی گفتم شعره بوده ورق بدم اونجی
استناجی اونجوری یه سری بریم. واسه چهارشنبه دیگه هماهنگیاشو باز می‌کنن باید بیاد. نهایت من پیکمو می‌فرستم بیاد اینجا. پنج و صد تومون کدوم بر برداری؟ بدون تک کابه شیره شد بیاد خطی بشه داره خطش هم مال آقای ارکانیان آره گفتم پس تایمشو 11 و نیم فیکس کنم باش خب خیلی بعد
بفهمی خانم رو استرام رو دستو الان چی شدی؟ 70 تومن. بازار از تجریش شروع کنیم. اینجا اون توالت دردمız geldi yani. نگاه کنیم